درود بر همه شما عزیزان که با برنامه دیگه ای از فرهنگ ایران شهری با ما همراه. آرتمیس علی‌آبادی بانوی فرهیخته و پژوهشگری که همیشه در راستای فرهنگ ایران شهری گفتن و ما برنامه ایشون رو همیشه دنبال میکردیم. خوش اومدیم به برنامه، سپاسگزار، درود میگیم به شما. درود بر شما بانو و بر همه همیهنان گرامی در هر کجای جهان که هستند و همه همزبانان ما که این برنامه رو نگاه میکنن. سپاسگزاریم از شما. خب طبق وعده‌ای که از برنامه های پیش داده بودیم، باز همین برنامه رو اختصاص میدیم به بحثی که این روزها جنبش رنسانس ایرانی پی گرفته، یعنی بحث درختکاری، بحثی که در واقع با طبیعت و این روزها ارتباط نزدیکی داره. خب با توجه به این که من میدونم بانو آرتمیس همیشه اهل عمل بودن، همیشه دوست داشتن وارد کارهای اجرایی بشن و هدف جنبش رنسانس ایرانی هم این هستش که ما از مرحله شعار بیرون بیایم، یعنی فرهنگ رو وارد زندگی هامون کنیم، خیلی دوست دارم از شما بشنوم و بدونم و همه دوستانمون هم حتما همین رو میخوام بدونن که ما برای اینکه بتونیم مثل اجدادمون که علاوه بر باورهایی که داشتن در دینشون، در میراث نیاکانشون و میمدن برای نمونه نام ماها رو پیوند میدادن با عناصر طبیعت، روزها رو پیوند میدادن با عناصر طبیعت، جشنها رو پیوند میدادن با عناصر طبیعت، نامهای خودشون و فرزندانشون رو پیوند میدادن با عناصری که میدیدند. میخوام بدونم که ما وقتی میام صحبت از فرهنگ ایران شهری میکنیم چه کارهای اجرایی در این زمینه داریم؟ حتما بانو الیکا، خودت شما بهتر از من میدونین، ایرانیان همیشه فرهنگ آبادگری و عشق و علاقه زیادی به شاد زیستن و زندگی خوب کردن داشتن. در اندیشه و باور ایران شهری آبادسازی ارزش محسوب میشد. به همین علت شما میبینید که به کشاورزی بهای بسیار داده میشد و کشاورز، باغدار و کلن کسانی که، چون ما در درباره اندیشه ایران شهری در زمانی داریم ما صحبت میکنیم که جهان وارد فاز صنعتی و حتی تجارت به صورت امروزی نشده بود، در نتیجه مهمترین نشانه آباد ساختن یک کشور کاشت و کشت و زر بود، در اصل کشاورزی کردن بود و ایرانیان برای کشاورزی اهمیت بسیار بسیار زیادی قائل بودند و احترام قائل بودند برای کسانی که زمینی رو آباد می کردن و در زمینی محصولی به بار می نشوندن. به همین علت یکی از ارزش‌های زندگی ایرانی درختکاری بود، نهالکاری بود و همونطور که شما می‌بینید سمبل این سبزی در تمام گوشه گوشه زندگی ایرانیان بارز بود و شما می‌تونستین رو به چشم ببینید. نمونش این که ایرانیان بر سر اکثر سفره‌هاشون رنگ سبزی رو استفاده می‌کردن، چه به صورت قند سبز، چه به صورت شال سبز یا سبزینه هایی که بر سر سفره ها گذاشته می شد، مانند سفره هفت سین که شما سمبل سبزی و زندگی و طراوت رو سبزه در اونجا می بینید، یا سر سفره شب چله یا شب یلدا شما انواع و اقسام میوه ها و فراورده های کشاورزی رو می بینید، یا همینطور در جشن مهرگان که نتیجه کشت و زرع آن سال رو در پایان شهریور ماه و آغاز مهر برداشت می‌کردن و سر سفره می‌گذاشتن و به این ترتیب احترام و پاسداشت زیستبوم رو جشن می‌گرفتن، گرامی می‌داشتن و می‌آموختن به فرزندانشون و این جزء اصول کلی و اساسی زندگی ایرانی بوده. درست، کاملا با شما هم عقیده هستم. خیلی جالبه همینطور که میگین ما نژادی بودیم که نسبت به طبیعتمون بی‌تفاوت نبودیم، همیشه در راستای این بودیم که اونها رو پاسداری کنیم و سپاسگزاری بکنیم. خیلی هم جالبه که ما با آغاز سرما آذرگان رو داشتیم
میمدیم و جشن آتش رو برگزار میکردیم و پیش از شروع سال اون 5 روز آخر سال که امروز چهارشنبه سوری بازمونده اون هستش رو داشتیم و بعد در پایان این روزها اردیبهشتگان ایزد آتش رو میسوزیدیم. خب در این صورت میخوام بدونم که ما از طرف جنبش رنسانس تصمیم هایی رو داشتیم که در برنامه های پیش صحبتش بود، قرار بودش که در باره درختکاری هم بخشی با آمیزانه روز ساشت زمین بیرون در صحبت ماه آخر سال پیش از فرزن نوروز هر سه‌شنبه به نام یک عنصر یاد میشه و میگن در پایان سال این 4 عنصری که حیات از اونها هستش زنده میشن، هر سه‌شنبه یکی، و اون روزی که ما چهارشنبه سوری میگیم عنصر باد زنده میشه و اونها همینطور پاسداری میکردن و ستایش میکردن عناصر مختلف رو. ما جشن اسفندگان رو داشتیم با پاسداشت زمین که نماد زایندگی هستش. برنامه ها ما برای درباره بیشتر هستش، چطور میخوایم گسترش بدیم؟ من یه کمی صدای شما بعضی اوقات قطع و وصل میشد، ولی من صحبت شما رو اینگونه برداشت کردم که شما برنامه های جنبش رنسانس رو میخواین بدونید در راستای جشن اسفندگان یا درختکاری 15 اسفند که روز درختکاری در ایران و هفته‌ای که ما به عنوان درختکاری در نظر گرفتیم جنبش نوزایی ایرانی یا رنسانس ایرانی. من میدونم که از تمام همیهنانمون در هر جای جهان که هستن، نه فقط در ایران، این خواهش جنبش نوزایی ایرانی بود که خواستیم هر کدام به هر دلیلی که میتوانند نهالی را بنشانند و به خصوص جایگزین کنند کاشت نهال رو برای نذرها و آرزوهای به بار نشستهشان، به جای ریختن خون و به جای قربانی کردن و به جای خشونت رو نهادینه کردن در جامعه، زیبایی و زندگی بخشی رو در جامعه گسترش بدن. به همین روی از همه همیهنانمون خواستیم که هر کس میتونه یک نهال کوچک، حتی اگر نهال درخت نمیتونن، یک بوته کوچک یا حتی یک گلی رو در گلدان بنشانند و عکس‌هایی از این کار زیبای گروهی که در ایران در جریان هست رو برای ما بفرستن تا ما به همه همیهنان نشون بدیم. و به خصوص با این کار جنبش رنسانس میخواد که مردم یاد بگیرن که کار گروهی بکنن و روحیه کار جمعی در ایرانیان تشویق بشه. میدونیم که مردم ایران اکثر موفقیت‌هایی که کسب میکنن به صورت تکی و تک نفر است. وقتی که ما قراره یک کار گروهی با هم بکنیم، خیلی از اوقات این مشکل رو داریم که نمیتونیم با دیگران وارد تعامل یا همکاری متقابل بشیم و خیلی اوقات برای ما سخته که با 3 تا 4 تا 5 تا دوست یا فامیل یا آشنا یا همسایه حتی به صورت یک کار گروهی وارد بشیم و یک کاری رو انجام بدیم و نتیجهش رو ببینیم. این یکی از گام هاییست که میتونه روحیه جمعی رو در مردم ایران تقویت کنه، اینکه ببینن که وقتی که با هم فعالیتی رو انجام میدن نتیجه بزرگتری داره و لذت بیشتری داره و خستگی از تنشون در میره وقتی که با هم وارد یک فعالیتی میشن. اصلا این تشویق میکنه ما رو به انجام کارهای بهتر و نیکتر و در دراز مدت ادامه دادن این چنین کارهایی. به همین علت یکی از خواهشهای ما اینه که همه همیهنانی که خواستن و تونستن در این مدت به جای نذر و نیازهای قربانی کردنشون گیاهی رو بنشانن، برای ما عکسی بفرستن و ما خیلی خیلی خوشحال میشیم که واقعا ببینیم که شما چقدر احساس مسئولیت دارید و دوست دارید که زندگی ببخشید نه اینکه جان بگیرید. سپاسگزارم. خب در این صورت شما اشاره میکنین به تأثیری که
داشته باشه بر این حرکت، این جنبش. اینجا در بین همه اقدامات که در این زی به نظر میرسه، شما این حرکت را انتخاب کردید، چرا رو آوردین به درختکاری یا پس زدن؟ پس زدن نمیشه گفتش، جایگزین کردن درختکاری به جای قربانی کردن در صورتی که نیاز نیست. بله، چند تا دلیل بسیار بسیار مهم داره این کار. نخستینش اینه که وضعیت کنونی کشور رو همه ما ایرانیان میدونیم. شما الان 80 میلیون ایرانی دارین در کشوری دارن زندگی میکنن که مشکلات اساسی زیست محیطی یا زیست بومی داره. میدونیم که ما مشکل بزرگ کم آبی در ایران داریم و متاسفانه با عدم سیاست‌های درست، طرح‌های آبخیزداری رو انجام ندادن، سدهای بیرویه زدن، تخریب قنات‌ها، لایروبی نکردن اونها، انتقال دادن آب از یک جا به جای دیگه برای کشاورزی‌های بیهوده، در واقع کشاورزی‌های بیهوده، حالا من براتون توضیح میدم که چرا ما به برخی از این کشاورزی‌ها میگیم کشاورزی‌های بیهوده، و همینطور حفر چاه‌های بسیار عمیق موجب شده که سطح آب‌های زیرزمینی یا سفره‌های زیرزمینی آب ایران به شدت پایین بره و ایران در معرض خطر نابودی مدنیت، یعنی اصلا دیگه نمیتواند انسانی در چند دهه آینده در ایران زندگی کند. اگر این وضع رو امروز جلوشو نگیریم و اگر از امروز شروع نکنیم به اقدام عملی کردن، بنابراین ما توجه ملی رو میخوایم به این بحران زیست بوم جلب کنیم که نابود کردن جنگل‌ها، بیابانزایی، از بین بردن منابع آب چه تأثیر مخربی داره بر محیط زیست ایران. و خب ببینید 80 میلیون شما ایرانی هستید که در درون کشور دارید زندگی میکنید، آیا فکر نمیکنید که همین امروز ما قرار نیستش که همه این آبا رو مصرف کنیم؟ بچه های شما و فرزندان و نوادگان شما قراره در اون کشور چگونه زندگی کنن؟ این یه خطر جدیه و اگر شما الان به فکر نباشید، پس یعنی شما هیچ احساس مسئولیتی در قبال فرزند خودتون حتی ندارید. بنابراین این یک توجه ملی رو جلب میکنه به این موضوع و یه نهیبی است در واقع به وجدان ملی ایرانیان که نسبت به عکس العملشون یا رفتارشون به حیوانات تجدید نظر بکنن از این سو، برای اینکه میبینید که حیوانات و حیوانکشی در ایران یک فرایند خیلی خیلی عادی شده و روزمره است در زندگی مردم. برای چی؟ برای که مردم میبینن شهرداری ها دست دست سگ ها رو میکشن در جلوی چشم مردم، برای که میبینن که حیوانات چگونه باهاشون رفتارهای خشونت آمیز میشه. هر روز اون عکس ها و تصاویری منتشر میشه که میبینی شکارچیانی حیوانات و گوناگون رو در زیست بوم ایران، در حیات وحش ایران شکار میکنن، با چه رفتارهای زشت و خشونت آمیزی سر این حیوانا رو میبرن، شاخشون رو میبرن. و من واقعا به نظر میاد خیلی تکان دهنده است این تصاویر، باید وجدان ملی رو جریحه دار بکنه. اصلا اگر که مردم یاد بگیرن به جای هر نوع خونریزی بیهوده یک نهال بکارن، این سرآغازی میشه بر اینکه توجهتون به بقیه گونه های جانوری، نه حتی حیوانات اهلی که حالا ممکنه مرغ و خروس باشه، شما بگین خب اینا برای خوردنن، برای کشته شدنن، اما قرار نیست هر کشته شدنی رو من و شما یه آدم معمولی در کوچه ها و خیابان ها انجام بدیم. این کارها یعنی تهیه غذا برای جوامع در کشتارگاه ها انجام میشه توسط افرادی که حرفه این رو دارن، توسط وسایل مخصوص، و اینا تصاویری نیست که باید جلوی چشم فرزندان ما در کوچه و خیابون این تصاویر زشت ناراحت کننده ارائه بشه هر روزه و ما بهش خوب بگیریم و این بشه روتین یا رسم زندگیمون. ماشین نو خریدیم، گوسفند بکشیم، خونش رو بمالیم به لاستیک ماشین. آقا این چه حرکت خشن و چه حرکت غیر منطقی و غیر متمدنانه است و این چه اثری داره اصلا؟ شما خون هر حیوانی رو بردارین بمارین به لاستیک ماشینتون، دیگه این بیمه شد و این ماشین نه تصادف میکنه نه اتفاق برای شما میفته. اینا موجب میشه، این کارها موجب میشه که ما یه مقدار خردمون به کار بیفته و یه مقدار وجدان ملیمون زنده شه
و یه مقدار برگردیم به ارزش‌های دیرینه چند هزار ساله ایرانی که ما ایرانیانی که داریم همه جا را میریم و باد بر غبغب میندازیم از تمدن چند هزار سالمون صحبت میکنیم، آیا آن تمدن چند هزار ساله نمودی هم در زندگی امروز ما، در رفتار و اخلاق و کردار امروز ما داره؟ و آیا ما همون ایرانیانی هستیم که در هزارهای پیش با اون ارزش‌های زیبا و والا زندگی می‌کردیم؟ این هدفی است که جنبش رنسانس این چند هدف رو به طور کلی داره دنبال می‌کنه. سپاسگزار، کاملا درست گفتید. میخوام یک نکته ای رو اینجا هم خودم بگم هم اگر شما توضیحی میدونید برای نکته بگیم. خیلی از دوستان بر اساس اینکه انسان رو اشرف مخلوقات میدونند، یعنی این باور جا افتاده ایه که از کودکی در گوش ما گفتن انسان اشرف مخلوقات، خودشون رو مالک طبیعت میدونند، یعنی به خودشون اجازه خیلی کارها رو میدن و بر همین اساس که قربانی بخشی از دین بوده یا بر هر صورت یکی از عیدهای بزرگ مسلمانانی که اکثریت جامعه بالاخره هم فارسی زبانان و هم اکثریت ایران رو تشکیل میده، این حرفی رو که ما میزنیم مخالف میدونن با مذهب. ما چطوری میتونیم این رو نشون بدیم که در واقع نگه داشتن طبیعت، طبیعتی که ما فقط یک عنصر کوچیکی از اون هستیم، در واقع هیچ مخالفتی با اون مذهب نداره بلکه یک وظیفه است، حالا هر مذهبی میتونه باشه، و اینکه در واقع این اشرف مخلوقات بودن یا اون قربانی کردن به ما اجازه این رو نمیده که ما بخوایم در طبیعتی که در اون زندگی میکنیم و سهمی در اون داریم، در واقع لطف طبیعت به ماست، بخوایم چنین دخالت‌هایی رو بکنیم. خیلی خیلی پرسش خوبی کردین و خیلی جواب منطقی داره این پرسش. نخستین نکته ای که باید هر انسان در این کره خاکی که زندگی میکنه بدونه هویت ملی است، یعنی اینکه شما اگر در ژاپن زندگی کنید، یک ژاپنی اگر ازش برید بپرسید، اول خودش رو ژاپنی میدونه، بعد خودش رو پیرو آیین شینتو یا بعد خودش رو پیرو آیین مسیحیت یا اصلا بعد خودش رو ایتئیست میدونه. یعنی هیچ انسانی در هیچ جای دنیا اگر درباره هویت ملی خودش بدونه نمیاد وقتی ازش شما پرسش میکنید، حتی یک آمریکایی، یک آلمانی، یک حتی فیلیپینی، هر جای دنیا شما برید، حتی در کشورهایی که خیلی هم دیولوپ پیدا نکردن، اگر ازشون بپرسید شما که هستید، اول نشنالیتیشون یا هویت ملیشون رو میگن، میگن مثلا من یک فیلیپینی هستم، و بعد میاد میگه من یک فیلیپینی مسیحی هستم یا یک فیلیپینی باورمند به آیین دیگری، مثلا یک فیلیپینی مسلمانم. ایرانیان باید این رو از نو بیاموزن، چون متاسفانه در چند دهه اخیر به مردم ایران یاد دادن شما نخست مسلمانید و مهمترین چیزی که اصلا دارید اینه که شما فقط مسلمانید، در حالی که چنین چیزی نیست. واقعیت این نیست، شما نخست ایرانی هستید و بعد میتوانید به هر چیزی باور داشته باشید یا نداشته باشید، اما باور شما به هیچ آیینی هویت ملی شما رو عوض نمی کنه. یعنی اگر من زرتشتی باشم، یک نفر مسیحی باشه، یک نفر یهودی باشه، یک نفر بهایی باشه، یک نفر مسلمان باشه، یک نفر اصلا هیچ دینی نداشته باشه، ولی همه ما در ایران زاده بشیم، همه ما نخست ایرانی هستیم. بنابراین اولین اصلی که هر ایرانی به عنوان این که خودش رو ایرانی میدونه باید بدونه اینه که ایرانی بودن چه مفهومی داره. ایرانی بودن یعنی اینکه شما یک باورها، یک ارزشها و یک نگاهی دارید که به شما میگه ایرانی، و اگر اون نگاه و اون باورها و ارزش نشون بشه شما ایرانی نیستید. شما ممکنه عربستانی باشید یا شما ممکنه مالزیایی باشید و مسلمان باشید
و هر چیز دیگری باشید، ولی شما وقتی که میگی ما ایرانی ها مهمان نوازی، ما ایرانی ها خانواده دوستی، ما ایرانی ها 13 به در داریم، ما ایرانی ها نوروز داریم، یعنی چی؟ یعنی شما اول نمیایید بگی من مسلمان نوروز دارم، من مسلمان نمیدونم جشن مهرگان دارم، من مسلمان خانواده دوستم. نه، شما وقتی در مورد ایرانی بودن صحبت میکنید، این هم جزو مهمترین اصول اندیشه ایرانی بودن یا فرهنگ ایرانی بودنه. این که من گیاهان رو، حیوانات رو و تمام محیط زیست رو احترام میگذارم و اونها رو نگهداری و نگهبانی میکنم و کشورم و خاکم رو دوست دارم، خاکم رو دوست دارم، کشورم رو دوست دارم، در حد یک شعار سطحی نیست. وقتی شما کشورتون رو دوست دارید، نسبت به آبش، خاکش، هواش، نسبت به حیوانات اهلی، حیوانات وحشی، نسبت به نمیدونم همسایتون، نسبت به کوه البرز، نسبت به همه چیزی که در اون کشور شما دارید، مسئولیت دارید و باید اونها رو نگه دارید. اشرف مخلوقات بودن هم یک باور کاملا انتزاعی است. ممکنه انسان در فرایند تکامل باهوشتر شده و خردمندتر شده، اما این خرد و هوشی که پیدا کرده و قدرت تعقلی که داره که حیوانات دیگه یا جانداران دیگه ندارن، باید شما رو در مرتبه بهتری قرار بده از تفکرات و اندیشه منطقی. یعنی اینکه اگر شما قراره که اشرف مخلوقات باشید، چرا اشرف مخلوقاتی؟ من اگر رفتارم با همسایم، با حیوانات، با گیاهان از هزاران هزار حیوان بدتر باشه، بنابراین من چگونه ثابت میکنم که من اشرف مخلوقاتم؟ شما برای که ثابت بکنید بهترینید و قدرت اندیشیدن دارید و خرد دارید و میتوانید نیکو از بد تشخیص دهید و میتوانید اخلاقیات داشته باشید، بنابراین باید بتوانید اون رو نشون بدید. و نشون دادنش هم از همین جا آغاز میشه که شما به همه ی آنچه که در اطرافتونه و در اختیارتونه و زندگی شما بهش وابسته است احترام میگذارید و اونا رو خوب نگهداری میکنید. سپاسگزار. خب این بحث رو ادامه میدیم، فقط یک استراحت کوتاهی میکنیم و تبلیغات رو با هم میبینیم. برمیگردیم.